سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با آموزش کامل سایت کوین مارکت کپ. سایت کوین مارکت کپ تقریباً بهترین مرجع اطلاعاتی بازار کریپتوکارنسی هستش که میتونید شما بهش رجوع بکنید در مورد با اطلاعاتی که میخواید از ارزها و کوین ها و اکسچنج ها بگیرید. سایت های خیلی مشابهی هم هستش که مثل سایت کوین مارکت کپ بهتون اطلاعات میدن، ولی من سایت کوین مارکت کپ رو به همشون ترجیح میدم. از همشون میشه گفت هم قدیمی تره، هم میشه گفت خیلی قابل اعتماد تر هستش که برای صرافی بایننس هست که قبلا زیر نظر آقای سیزد بوده. خیلی سریع بریم برای آموزش و نحوه کارکرد این صرافی که به چه صورت میتونید کار بکنید باهاش. اگر بخواید حساب بسازید خیلی راحت ساین اپ رو میزنید. یه بونوسی اینجا داره به من نشون میده که بعد از ساین اپ کردن بهتون میده که خب خیلی راحته ساین اپ کردنش. از سمت چپ داره بهتون نشون میده که 2.4 میلیون کریپتو توی این سایت لیست شده و این سایت اومده اونها رو قبول کرده که خب عدد خیلی زیادیه برای بازار کریپتوکارنسی و 773 تا اکسچنج رو اومده لیست کرده. توی سایت های دیگه شاید ببینید که تعداد اکسچنج هایی که لیست شده بیشتره، تعداد کریپتو هایی که لیست شده کمتره. این نشون میده که حساسیت این سایت کوین مارکت کپ برای لیست کردن اکسچنج ها یه مقدار بیشتر هستش و برای لیست کردن ارزها هم همینطور هستش. یعنی شما نمیتونید ارزهایی که پانزی هستن، کلاهبرداری هستن رو مثلا بیاید توی سایت کوین مارکت کپ ببینید. مارکت کپ رو داره میگه که 2.55 تریلیون دلار مارکت کپ کریپتوکارنسی هستش که خب در حال حاضر عدد خوبی هستش. اگر این عدد زیاد بشه در آینده نشون دهنده ورود حجم پول به بازار هستش که میتونه خبر خوبی برای کسایی که طرفدار کریپتوکارنسی ها هستن باشه. همونجور که میبینید 87% نسبت به روز گذشته ما افزایش مارکت کپ رو داشتیم. والیوم 24 ساعته رو نشون داره میده که 74 میلیارد دلار حجم معاملات 24 ساعتشه که 9% کمتر از روز گذشتهشه. این آمار و این ریت 24 ساعته والیوم نسبت به بازار فارکس تقریبا خیلی کمه و کل حجم معاملاتی که مثلا دارم میگم توی کل بازار کریپتوکارنسی داره اتفاق میفته میشه با یکی از سهم‌های بازار CFD امریکا مقایسه کرد و دامیننس رو دارید در سمت راست میبینید که حجم بازار و سهم بازار بیت کوین 52.9% هستش که همون 53% سهم بیت کوین هستش از کل بازار کریپتوکارنسی و اتریوم رو داریم که 18% دامیننس و سهم بازار و چیلگی رو به خودش اختصاص داده. مابقی میمونه برای ارزهای دیگه که توی بازار کریپتوکارنسی داریم. اتریوم گس رو دارید اینجا میبینید که گس فی و کارمزد شبکه اتریوم رو دارید توی حالت اسلو، استاندارد و فست میبینید که خب هر چقدر سرعت بره بالاتر کارمزد بیشتری رو بهتون اختصاص میده و مقدار حدودی انجام تراکنش هم اینجا داره بهتون نشون میده که حالا من مستمع نگه داشتم برداشت که حدوداً چند ثانیه طول میکشه معاملتون یا تراکنش انتقالتون انجام بشه. من اشتباها گفتم معامله هیچ ربطی به گس فی اتریوم نداره. برای شاخص ریت فیر اند گرید اینجا داره بهتون میگه که مقدار ترس و طمع 62 از 100 هستش که دارید اینجا نمودارش هم میبینید، در موردش بیشتر صحبت میکنیم. اگر بیایم پایین رنکینگ کریپتوکارنسی ها رو داریم میبینیم که بر اساس مارکت کپ اومده از مارکت کپ زیاد لیست کرده به مارکت کپ پایین کمتر. یعنی من هر چقدر اسکرول بکنم به سمت پایین مارکت کپ های پایین تر رو داریم: بیت کوین، اتریوم، تتر، BNB، سولانو، USDC و ریپل و الی آخر. پرایسشون رو دارید میبینید که قیمت لحظه ای ارزها، تغییرات 1 ساعته، 24 ساعته، 7 روزه و خود مارکت کپ. مارکت کپ چی بود؟ مارکت کپ تعداد یک ارز ضرب در قیمت لحظه ایش که بهتون مارکت کپ رو میده که به صورت لحظه ای چون این پرایس داره تغییر میکنه و تعداد هم داره تغییر میکنه
این مارکت کپ هم منطقاً باید تغییر بکنه. والیوم 24 ساعته رو دارید میبینید که حجم معاملات 24 ساعته هستش که عدد بالایی بر اساس دلار هست، یعنی داره با دلار بهتون نرخ میده و پایینی بر اساس تعداد بیت کوینه. و اینجا داره ساپلای رو نشون میده، تعدادی که حالا اینجا میتونید حالا لرن مور رو بیشتر در موردش مطالعه بکنید، ولی ساپلای ببینید هر ارزی یا ماکسیموم ساپلای داره، یعنی تعداد ماکسیمومی که میتونه توی شبکه قرار بگیره رو داره، یا اینکه نداره، یا اینکه اصلا این عدد ارزم به حضورتون که بی نهایته. الان برای بیت کوین کلا 21 میلیون ساپلای داره، ماکسیموم ساپلایشه که تا به الان 19.7/928 بیت کوین توی شبکه اومده. من این عدد رو اشتباه خوندم، باید میخوندم 19 میلیارد و 705 میلیون و 928 دونه، که این اطلاعاتش رو دارید میبینید که تقریبا 93.84% بیت کوین هایی که وجود دارن تا الان وارد شبکه شدن. هر چقدر بیشتر بیت کوین ماین بشن، بیشتر بیت کوین داخل شبکه میاد. اگر دقت بکنید برای اتریوم این اتفاق نمیفته و اتریوم ماکسیمم ساپلای نداره و الگوریتمش اینجوری نوشته نشده که تعداد مشخص و معینی داشته باشه و میتونه تعدادش روز به روز بیشتر بشه و بره بالا. در مورد با تتر هم همینه، در مورد با BNB، ولی مثلا میبینید که ریپل ساپلای داره. ارزهایی که ساپلای دارن اگر از نظر عرضه و تقاضا بهش نگاه بکنیم، خب محدودیت باعث تقاضا میشه و میتونه در بلند مدت به نفع خریداران و دارندگان اون ارز باشه، میتونه این اتفاق بیفته. خب اطلاعات خوبی گرفتیم و اگر شما کلیک بکنید روی هر ارزی که اینجا دارید میبینید اطلاعات کامل و خوبی از اون ارز میگیرید که تقریبا توی هیچ سایت دیگه ای نمیتونید انقدر دقیق در مورد با ارزها اطلاعات بگیرید. که مثلا در مورد بیت کوین پرایسش رو گفته، مقدار تغییراتش رو گفته. اگر بخواید توی واچ لیستتون اد بکنید اینجا فیوریت رو میذارید. من چون لاگین نکردم این کارو نمیکنه. و میتونید پروفایلتون رو ببینید من موسمو که نگه داشتم میگه که اگر میخواید این رو اد بکنید باید لاگین بکنید. اینجا مارکت کپش رو گفته که خب فرمولش رو این سمت راست گفته که گفته current price ضرب در ساپلای، یعنی تعداد ساپلایی که هستش. والیوم 24 ساعتش رو گفته. رنکش رو این بغل براتون آورده، اموس رو نگه دارید، رنک رو بهتون نشون میده. والیوم 24 ساعته رو دارید میبینید و مقداری که اینجا ماین شده و توی شبکه هست همون 93% رو داره بهتون نشون میده. توتال ساپلایش رو که الان هست داره بهتون نشون میده و ته ماکسیمومش هم داره بهتون نشون میده. اینجا باز مارکت کپ رو داره به دلار بهتون نشون میده و اگر بخواید وبسایت خود بیت کوین رو ببینید میتونید کلیک بکنید و وبسایت اصلیش رو ببینید. وایت پیپر و اون حالا وایت پیپر چی میشه؟ ببینید وقتی که یک ارزی نوشته میشه، اون کسی که میاد این ارز و بلاک چین رو راه اندازی میکنه، این وایت پیپر یه توضیحی در مورد اون میده که خب وایت پیپر بیت کوین اینه. پیشنهاد میکنم اگر دوست داشتید بخونیدش، بد نیست، خیلی دیدگاه های خوبی بهتون میده که چه جوری داره کار میکنه، هدفش چیه، کیا داخل این پروژه هستن و الی آخر. یه نکته که وجود داره، هیچ ماست فروشی یه همچین چیزی هست دیگه، اصطلاحی هستش که میگه هیچ ماست بندی نمیگه ماست من ترشه و معمولا وایت پیپر ها تعریف کردن، خود طرف اومده یه وایت پیپری نوشته، خب قطعا تعریف کرده دیگه. اگر من بخوام از دوره خودم تعریف کنم مطمئنا خوب می نویسم و نمیگم دوره من به درد نمیخوره. پس وایت پیپر ها میتونن خوب باشن ولی گولشون رو نخورید. و توی گزینه‌های بعدی میبینید که در مورد با چینج هایی که دارن
تراکنش های بلاک چین رو نشون میدن داره بهتون نشون میده. یعنی چی؟ ببینید تراکنش هایی که توی حالا بیت کوین داره اتفاق میفته رو شما میتونید توی این سایت ها ببینید. من میتونم توی این سایت ها رو بزنم و دوباره در مورد با تعداد بلوک هایی که تا الان ساخته شده و بذارید اطلاعات دیگه‌ای که مثلا مارکت کپ و اینا رو که داشتیم، بلوک سایز رو داشتیم، نتورک نیدز رو داریم و اینجا اطلاعات خیلی خوبی میتونید از اینها بگیرید. حالا اینجا ولت رو داره، نمیدونم اکسچنج رو اینا هم داره. ولی سایت هایی هستن که معمولا میتونید شما چیکار بکنید؟ میتونید بیاید توی بلاک چین بیت کوین خیلی از ترانزکشن ها رو ببینید. اینجا نوشته ترانزکشن اند بلوک، اینها رو سرچ بکنید. اگر من آدرس کیف پول بیت کوین رو داشته باشم میتونم بیام اینجا سرچش بکنم و تراکنشاش رو نگاه بکنم. این خیلی میتونه بهتون کمک بکنه برای اینکه متوجه بشید که تراکنشی که انجام دادید ساکسس شده یا نه. خب بعدش میایم پایین، اطلاعات بیشتری رو بهمون نشون میده. کمترین قیمتی که امروز بیت کوین دیده، بیشترین قیمتی که امروز بیت کوین دیده. این دیتا رو میتونید بر اساس 1 ماه و 1 سال هم بگیرید که خب تغییر میکنه. آل تایم هایش رو دارید میبینید که بالاترین سقفی که زده 3 ماه پیش بوده در تاریخ 14 می که خب عددش 73,000 تا بوده که در حال حاضر 6% پایین تر از سقف آل تایم هایشه. آل تایم لوش هم که خدا رحمتش بکنه 400 دلار بوده که خب الان انقدر سود کرده نسبت به کف تاریخی که بیت کوین زده. و در اطلاعات پایین ترش دارید میبینید که پروف آف ورک، یعنی داره بهتون نشون میده که توی تگاش الگوریتمش پروف آف ورک و اون الگوریتم رمزنگاریش SHA 256 که خب این برای خود بیت کوین هستش و ارزهای دیگه تقریبا با الگوریتم های دیگه نوشته میشن. خیلی از اطلاعات دیگه هم وجود داره که میتونید برید خودتون مطالعه بکنید. توی قسمت بیت کوین مارکت داره بهتون مارکت هایی رو نشون میده که بیت کوین رو توش لیست کردن. خب قاعدتاً تمام صرافی های معتبر بیت کوین رو دارن. داره نشون میده که بایننس بیت کوین رو به تتر داره، بیت کوین رو به FTUSD هم داره که یک استیبل کوین هستش. و اینجا شما میتونید کل صرافی ها رو ببینید، صرافی های سکس، صرافی های دکس که صرافی های دکس همون صرافی های غیر متمرکز هستن، صرافی های سکس صرافی های متمرکز هستن. توی بازار اسپات، پرپچوال و فیوچرز. یه نکته ای من اینجا بهتون بگم، اینجا گفته پرپچوال و فیوچرز. تقریبا ما تو کریپتوکارنسی بازار فیوچرز رو نداریم و به اصطلاح میگن فیوچرز، ولی اصلش پرپچواله. فیوچرز برای بازار فارکسه که خب ما ایرانی ها توش نمیتونید کار بکنیم، معاملات قراردادیه. و اینجا میتونید بر اساس پیری که داره دسته بندی بکنید و لیستتون رو بیارید که اگر بخواید فقط تترها رو بیارید میتونید کلیک بکنید و فقط جفت ارز تتر بهتون نشون داده میشه که بیت کوین در صورت اون قرار داره. بیت کوین نیوز رو دارید که 8 دقیقه قبل در مورد با بیت کوین این خبر اومده، میتونید برید بخونید و اطلاعات خوبی رو بهتون میده. این سایت انقدر کامل هست که میشه در موردش ساعت ها صحبت کرد. اینجا دارید میبینید که نیوز هایی که اتفاق افتاده، کسایی که در مورد با بیت کوین نظر دادن و میتونه حالا بعضیاش خوب باشه ولی بعضیاش هم میتونه فقط وقت شما رو بگیره. میتونید خودتون بیاید اینا رو ببینید و اونهایی که شبیه به چارت بیت کوین هستن رو داره بهتون نشون میده که توی بهتریناشون اتریوم رو داره نشون میده که خب چارت های دیگه یا توی دومیش داره مثلا سولانا رو نشون میده که تقریبا کورلیشن دارن با بیت کوین. در مورد با بیت کوین رو میتونید بخونید واتیز بیت کوین که اینجا اومده در مورد با این که بیت کوین چی هست که گفته بیت کوین is a decentralized cryptocurrency، یعنی ارز غیر متمرکزی هستش که توی 2009
لانچ شده و الی آخر میتونید در موردش بخونید. اطلاعات خیلی خوب و خیلی زیادی داره بهتون میده و حقیقتا اگر بخوام من در مورد با تک تکشون صحبت بکنم خودتون متوجه هستید که باید چه میدونم 5-6 ساعت وقتمون رو بذاریم، ولی من سعی میکنم اطلاعات مهمش رو اینجا براتون بیارم و در موردش صحبت بکنم. این سری نمودار و چارت ها اینجا داشت که اینجا داره در مورد با تریدرها، هولدرها و خب اینو بعد توضیحاتش رو بخونیم. ببینید اینجا میتونید این توضیحات رو بگیرید و در مورد با wallet address by amount of this they have been holding token. خب اینجا در مورد هولدرهای بیت کوین احتمالا هستش. حالا اگرم نمیتونید مثل من زبانتون قوی نیست میتونید گوگل ترنسلیت بکنید و میتونید متوجه بشید که چه مقدار از حجمی که داره اتفاق میفته داره اینجا نشون میده دیگه. 3.44 تا 44 میلیون داره ترید میشه، 34.13 تا 13 میلیون داره هولد میشه که این نمودارهای خوبی هستن که وال هولدینگ رو داره که منظورش از وال همون نهنگا هستن احتمالاً که خب 1.52% نهنگا هستن و اینو باید روش کلیک بکنیم تا دیتا بهتری بهمون بده و باز هم ما میتونیم اینجا موسمون رو نگه داریم و بخونیم. میگه که was our wallet address holding our over 1% of the supply. خب این مقدار ساپلایی که تو کل کریپتو توی کل بیت کوین هست خب داره بهتون میگه که مقدار ارزی که دست حالا وال ها هستش اون تعدادیه که دارید میبینید، یعنی 19 میلیون اگر اشتباه نکنم بیت کوین بود که از این 19 میلیون 1.91 میلیونش دست اینوستورها هستش که اینوستورها تقریبا من و شما هستیم. اگر بیت کوین داشته باشیم 248 تا دونش دست وال ها هستش و 17.30 تاش ریتلایزه و دست ارزم به حضورتون که اکثریت. اینجا ارزم به حضورتون که اطلاعات خیلی خوب و زیادی در مورد با هر ارزی میتونید بگید. من فقط یه دونش رو رفتم و شما میتونید دونه دونه از ارزها رو ببینید. اینجا چارت تریدینگ ویوش رو داره نشون میده که خب میتونید چارت های دیگه هم ببینید. این پرایس میتونید چارت مارکت کپش رو ببینید که تقریبا کورلیشن داره. مارکتش رو گفتیم، در مورد با نیوز صحبت کردیم، سیمیلار کوینز رو صحبت کردیم، آنالیسیس هم که خب دارید اینجا میبینید. من اگر بک بکنم و بریم سراغ همون چارت خودمون، چارتی که داشت بهمون کوین ها رو نشون میداد، همین قضایا رو در مورد با NFT ها داریم. میتونید در مورد با تک تکشون کلیک بکنید و مطالعه بکنید. نمودارهای خیلی زیادی دارن در مورد با حجم 24 ساعت، میانگین قیمتشون و خیلی اطلاعات دیگه در مورد با NFT ها مطالعه بکنید و در مورد با دسته بندی هایی که توی سایت کوین مارکت کپ اتفاق افتاده اینجا میتونید ببینید که توی حالا موزیک احتمالاً ما کوین ها و ارزهایی رو داریم که دامیننسشون 0.02% مارکت کپشون رو توی این ستون میبینید، والیومشون رو دارید اینجا میبینید و تاپ گینرز رو دارید اینجا میبینید که اونهایی که از تاپ هستن توی این کاتگوری. و حالا کاتگوری خیلی زیادی هم داره که میتونید حالا هر کدومش رو ببینید و حالا مثلا برای بازی ها هستش، این مثلا برای دیفای ایندکس ها هستش، نمیدونم دیگه این برای مدیا هستش، این برای هر دسته بندی و هر رتبه بندی اومده انجام داده و اومده ارزهایی که توی اون شاخه قرار میگیرن رو اینجا براتون آورده که میتونه جذاب باشه و اگر شما کلیک بکنید داخلش میتونه یک دنیا اطلاعات بهتون بده.
میم کوین ها رو داریم که اینجا داره براتون میاره. دوج کوین در رتبه اول، شیبا، پپه و فلوکی بانک و خیلی از ارزهای دیگر که شت کوین نیستن، میم کوینن. فرق میم کوین با شت کوین اینه که تقریبا میم کوین یه ذره جهش یافته شت کوینه، یعنی قبلا شت کوین بودن و یک کلاس مثلا رفتن بالا شدن میم کوین. و ارزهایی که توی بلاک چین سولانا هستن رو احتمالا دارید اینجا میبینید که اینجا براتون لیست کرده. ارزهایی که برای بازی هستن دارید بهتون نشون میده که اکس اینفینیتی رو داره که یه زمان خیلی ترند بود. این بازیش رو خیلی معروف بود، الان حضور ذهن ندارم. دیسنترال لند رو داریم، ایپ کوین رو داریم که همشون برای بازی‌هایی هستن که خب وجود دارن. اینجایی هم داریم که مشخصه. اینجا باز ارزهایی رو داره بهتون نشون میده که برای گیمرها و برای بازی هستن که خب اگر خواستی ببینید چه ارزهایی توی این شاخه هستن، این دسته‌بندی میتونه بهتون کمک بکنه. AI هم داره بهتون نشون میده که احتمالاً ارزهایی باشه که برای هوش مصنوعی و توی حوزه هوش مصنوعی وجود داره که بر اساس هوش مصنوعی اومده براتون این سری ارزها رو لیست کرده و بهتون نشون داده. احتمال داره که در آینده این دسته‌بندی تعدادش بیشتر هم بشه. خب ستون سمت چپ رو، ستون افقی و سطر افقی اینجا رو گفتیم و اینجا میتونید بهش بگید که 50 تا به من نشون بده، 20 تا 100 تا و یه سری فیلتر داره. ببین این فیلتره خیلی خوبه. خب کسایی که API میگیرن میان فیلتر مینویسن که میان مثلا میگن که فقط به من ارزهای مثلا حوزه دیفای رو بگو، یا NFT ها رو به من نشون بده، یا دکس ها رو به من نشون بده، توکن هایی که توی صرافی های دکس هستن یا دریوتیو هستن. خب اینا رو میتونید بیاید فیلتر بنویسید و اینجا مثلا پلتفرم و الگوریتم رو گفته که مثلا POS Proof of Staking که حالا مثلا اتریوم Proof of Staking یا Proof of Work POW مثلا بیت کوین Proof of Work یا دیگه هیبرید مثلا الگوریتم که با این الگوریتم کار میکنن، کوین هایی که با این الگوریتم کار میکنن. میتونید بیاید فیلتر بنویسید. پلتفرم یا همون بلاک چین نگاه بکنید، مثلا ترون رو گفته، ایاس رو گفته، استلار رو گفته و شما میتونید بیاید پلتفرم خودتون رو بنویسید و همونجور که میبینید بیاید بر خودتون کلی فیلتر بنویسید. این مثلا کوین هایی که برای احتمالاً دسته بندی که اتفاق افتاده دیگه، اسپورت ها، حالا اونجا هلسی داشت، گیمینگ و اینا. حالا اد فیلتر هم میتونید بزنید، بر اساس مارکت کپ بیاید فیلتر بنویسید، بر اساس پرایس، بر اساس میزان تغییرات، بر اساس والیوم، بر اساس سپلای، بر اساس حالا کریپتوکارنسیز و هر چیزی که دوست دارید میاد اینجا یه فیلتر می نویسید و مثلا از کل ارزهایی که مثلا 2.4 میلیون کوین هستن، بر اساس اون فیلتر شما اون تعداد محدودی بهتون نشون میده که مشخصاتی که شما خواستید رو داره. و کاستومایزش هم میتونید بکنید، یعنی بیاید یه واچ لیستی بسازید برای خودتون که کاستومایز شده و شخصی سازی شده باشه، که مثلا من میتونم اینجا بگم که بر اساس پرایس چنج بیا به من نشون بده یا تاپ ها رو به من نشون بده و میتونید هر کدوم از اینها رو all time low رو مثلا بزنید یا ATH یعنی all time high رو که ارزایی رو بهتون نشون بده که all time high. من اگر این رو عوض بکنم یعنی اپلای بکنم، نگاه بکنید حالا یه دونه فیلتر بیشتر ننوشتم ولی ارزایی رو داره نشون میده که اصولا باید all time high رو زده باشه. یا البته توی بازه زمانی که بهش میگید این اتفاق میفته. و دوباره نمیدونم میتونید بهش بگید که بیا برای من چی رو بگیم، اونقدر قوی نیستش، فول لیست، و میتونید حالا هر کدوم از اینا رو انتخاب بکنید ولی اونقدر قوی نیستش مثل سایت تریدینگ ویو.
و تموم شد. اینجا هم حالا یه هیت مپی داره بهتون نشون میده که توی سایت کوین 360 من آموزش کاملش رو بهتون گفتم و اینجا هم حالا داره برای خودش یه همچین چیزی رو نشون میده که بلوک ها بر اساس مارکت کپ هم، شما میتونید بر اساس والیوم هم این بلوک ها رو داشته باشید. برای NFT هم احتمالا همین قضیه رو داشته باشیم که خب نیاورده فعلا فقط برای کریپتوکارنسی ها آورده. اجازه بدید ببینم چیز مهمتری وجود داره تا در موردش صحبت بکنیم. نه. خب در مورد با این نمودارهایی که داره فکر میکنم خیلی جذاب باشه. قبل از اینکه بریم این تو، اینجا داره یه سری پیشنهادات بهتون میده که بر اساس ارزایی هستن که ترند شدن. اینجا حالا مثلا داره بهتون یه سری نوتیفایی بهت میده که حالا مثلا این ارز چه اتفاقی داره براش میفته و این جزء تبلیغات و حالت ارزهایی هستن که توی ویترین داره بهتون نشون میده. توی قسمت فایر اند گرید اگر حالا من مور رو بزنم احتمالاً یه سری چارت های خوبی رو به من نشون میده که این چارت کریپتو مارکت کپه که مارکت کپ رو بهتون نشون میده. میتونید بازه زمانیش رو تغییر بدید به 7 روزه و دیتا بهتون میده که خب از 2 تریلیون دلار شروع شده و یه تغییر جزئی داشته. میتونید برای آل کوین ها بزنید یا هر ارزی که دوست دارید. حتی دانلود هم داره که به صورت فرمت جی پی جی یا پی ان جی هم بهتون خروجی و دانلود میده. مارکت کپ بریک داون رو داره که خب یه ذره قشنگ چارتش به خاطر اینکه ارزهای دیگر رو داره بهتون نشون میده مثل بیت کوین، اتریوم، استیبل کوین ها و آدرز که خب اگر من موسم رو بر اساس زمانی که میخوام نگه دارم دیتای من رو توی اون زمان میده که بیت کوین 1.36 تریلیون مارکت کپ داره، اتریوم رو داره نشون میده و استیبل کوین ها. این دیتا میتونه خوبی باشه براتون. خب اینجا فیات ها رو گفته، ارزهای فیات که استیبل کوین هستن مارکت کپشون رو نشون میده که خب مثلا تو بیشترین مارکت کپی که داره چقدر بوده؟ 148 میلیارد دلار مارکت کپ استیبل کوین های فیات بوده. ببینید فیات چیه؟ ارزهای کاغذی مثل دلار، مثل ریال، مثل حالا یورو، پوند، لیر، دلار استرالیا و هزار تا ارز دیگه، اینا بهش میگیم فیات. والیوم رو داره نشون میده که دوباره شما میتونید والیوم های هر چیزی که دوست دارید رو برای خودتون بیارید و این دیتا رو بهتون میده. دانلودش هم میتونید بکنید. بیت کوین دامیننس رو داره نشون میده که خب این آبیه که توی بک‌گراند هستش بیت کوین دامیننسه که توی اینجا که من موسم رو نگه داشتن که حدود سال 2019 برج 9 سال 2019 داره نشون میده که تو اون لحظه 55 و 53 صدام درصد دامیننس بیت کوین بوده، بعدش اتریوم، بعدش تتر، بی ام بی و سولانا و آدر هم دارید میبینید دیگه. خب بقیهش هم میرم برای بقیه آلت کوین. دقت بکنید حالا سولانا دامیننسش خیلی بیشتر شده، اینجا 0 بوده تقریبا، یعنی احتمالاً کوچیکتر از عددش کوچیکتر از صدام بوده. اینجا داره CMC کریپتو فایر اند گرید رو نشون میده، میزان ترس و طمع، که خب یه مقدار میشه مثلا این رو قشنگتر مثلا من بیان براتون بگم که بچه ها زمانی که این چارت اومد توی قسمت سبز پررنگ میتونید سیو سود بکنید و چون بازار در طمع هستش و زمانی که ما وارد قسمت فایر شدیم و ترس شدیم، آقای وارن بافت میگه که زمانی که بقیه دارن میترسن شما بخرید. میشه اینجوری صحبت کرده در مورد با این ریتی که داره نشون داده میشه و ریت قشنگی هم هست. خب خیلی وقتا هم جواب داده، زمانی که بازار اومده تو قسمت فایر فرصت خوبی بوده برای خرید و زمانی که اومده تو قسمت اکستریم گرید میتونید شما سیو سودتون رو انجام بدید. نکته که وجود داره، میتونید این ویدیو رو پاز بکنید یا بعداً یادداشت بکنید برید
فایر رو بخونید که چجوری میان این ریت رو بهتون اعلام میکنم که خروجی گرفته شده از چند تا ریته که یکیش مارکت کپ، یکیش نمیدونم والیومه و همه اینا رو میان بغل هم قرار میدن و یک ریتی میشه به نام ترس و طمع یا فایر انگرید. در پایین دریوتیوز مارکت رو داریم که فیوچرز و پرپچوال رو اینجا بهتون نشون داده که بازارهای مختلف کریپتوکارنسی ها هستن، حجمش رو داره بهتون نشون میده و اینجا هم در مورد با اتریوم داره بهتون ریت ها رو نشون میده. این ریت های خوبی هستن، ولی خب اگر بخوایم ریت قوی تری رو داشته باشیم میریم سراغ سایت های آنچین. تقریبا اطلاعات خوبی گرفتیم از این سایت و من دارم میگردم ببینم چه چیزی موندش که در موردش صحبت بکنیم و بریم بالا. قسمت اکسچنج ها 3 دسته‌بندی دارن که اکسچنج هایی که اسپات هستن، یعنی توی بازار اسپات هستن. دریوتیوز رو داریم که همون فیوچرز یا پرپچوال خودمون هستش و دکس ها رو داریم که میتونید دونه دونه کلیک بکنید و در موردشون مطالعه کنید. الان برای بازار اسپات بایننس اول، کوین بیس، بای بیت، اوکیکس، آپ بیت و کراکن، کوکوین، گت داتایو و الی آخر که بر اساس حجم 24 ساعتشون رتبه بندی شدن. اینجا دارید میبینید که مقدار لیکویدیشون، میانگین لیکویدیتی چقدر هستش و تعداد مارکت ها و تعداد کوین ها و ارزهایی که توی این صرافی لیست شدن چقدر. ببینید، نگاه بکنید چقدر کامل تر از سایت حالا سایت دیگه، حالا اسم نیارم، سایت دیگه هستن و واقعا اطلاعات خیلی دقیق تری بهتون میده. تعداد کوین ها رو داره بهتون میشه، فیات ساپورت رو داره بهتون نشون میده که مثلا توی بایننس یورو رو ساپورت میکنه، پوند انگلستان رو داره ساپورت میکنه. من توی این قسمت سعی کردم یه ذره تند صحبت بکنم تا بتونم مطالب بیشتری رو بگم، ولی امیدوارم که شما اذیت نشده باشید. حالا میتونید این اطلاعات رو در مورد با فیوچرز هم بگیرید، یعنی دریوتیوز بغل اسپات هستش که شما میتونید همین اطلاعات رو بگیرید که مثلا توی بایننس 344 تا ارز توی قسمت فیوچرزش هست. زمان لانچش که بوده 2017 لانچ شده. حالا بریم توی مثلا اسپاتش حالا لانچ اسپاتش رو ننوشته و در مورد بای بیت و فی هایی که توی میکر و تیکر ها هستن اینجا داره نشون میده. تیکر خب بارها بهش اشاره کردیم، کارمزد اوردر لیمیت هست. تیکر کارمزد اوردر مارکت هست، یعنی شما اگر بخواید توی این صرافی با اوردر مارکت ترید بکنید انقدر ازتون کارمزد میگیره و اگر اوردر لیمیت بذارید انقدر میگیره. اگر روی هر کدوم از این صرافی کلیک بکنیم کلی اطلاعات بهمون میده، اطلاعات وبسایت، کارمزدها، چت ها، توییتش و آپدیت اکسچنج اینفو و ساپورت اسپات تریدینگ والیوم که حجم 24 ساعته، توتال اسیتس رو داریم که مقدار اسیت ها چقدره، دارایی چقدره و خیلی اطلاعات زیادی بهتون میده. من پیشنهاد میکنم اگر تازه وارد کریپتوکارنسی شدید بشینید دونه دونه اینا رو بخونید تا یه دید خوبی بگیرید. اینجا یه دونه توکن آلت کوین رو آورده که خب درصدی که براتون نشون میده برای صرافی بایننس هستش، مارکت هایی که داره توی قسمت پرپچوال فیوچرزش و اسپاتش و اطلاعات دیگه که خب اطلاعات خوبی هستن دیگه. اگر خواستید برای یک صرافی اطلاعات بگیرید فکر میکنم اطلاعات خوبی هستن که اینجا بهتون نشون داده میشه. و قسمت دکس هم که صرافی غیر متمرکز رو نشون میده و میتونید صرافی غیر متمرکز رو ببینید که چجوری هستن و داره بهتون والیوم 24 ساعته رو نشون میده و تعداد مارکت ها رو نشون میده، تایپش رو نشون میده که حالا مثلا سواب میکنه اینا براتون، اوردر بوک داره مثلا این صرافی و حالا تایپ دیگه ای هم ندارن دیگه. لانچش رو داره نشون میده که مثلا این صرافی یونیسواب وی3 که
توی بلاکچین اتریوم هستش می 2021 لانچ شده و داره بهتون چارتش رو هم نشون میده. شما میتونید اطلاعات رو در بلاکچین های مختلف بگیرید. در مورد با لندینگ ها هم اینجا داره بهتون اطلاعات میده که قسمتی از صرافی ها هستن که خب اینجا تازه راه افتاده و خیلی صفحه کوچیکی داره. و دیگه در مورد با اکسچنج ها صحبت کردیم. در مورد با کامیونیتی ها میتونیم صحبت بکنیم که خب بریم ببینیم چیا هستن. خب اینجا یک صفحه سوشال هست و یه سری پروفایل هایی که توی خود سایت کوین مارکت کپ پروفایل ساختن و ایده های خودشون رو دادن و همونجور که میبینیم مثلا عین حالا شبکه اجتماعی این یک چارتی هستش که بر اساس حجم هست که حالا اومده گفتم مثلا اینجا حجم خیلی زیادی خورده، پایینا حجم خیلی کمی خورده، توضیحی داده در موردش. هر کسی اومده یک چارتی رو آورده، تحلیل خودش و دیدگاه خودش رو آورده. آنالیسیس هم و نوتیفایش هم تقریبا تو همین جهت هست. مای پیج هم من میتونم پیج خودم رو بزنم، حالا باید لاگین بکنم و پروفایل خودم رو بسازم و ایده ها و نظرات خودم رو ارائه بدم. کل اینا در موردش صحبت کردیم و اینجا هم دسته‌بندی ها رو بهتون داره نشون میده که میتونید مطالعه بکنید در مورد با ایردراپ ها، در مورد با تلگرام بات، در مورد با لند و ارن ها، در مورد با آی سی او ها و هر کدوم از اینا خیلی میشه در موردش صحبت کرد. آی سی او ارزهای اولیه هستن که توی یه سری صرافی ها لیست میشن. اینجا احتمالاً اطلاعاتی در موردشون براتون آورده که استارت دیتشون کیه، یعنی تاریخ استارتشون کیه و شما میتونید از کدوم سایت این رو خریداری بکنید قبل از اینکه توی صرافی لیست بشه. فعلا پرایسی براش مشخص نشده، ریسک خودش رو میتونه داشته باشه. اطلاعات خیلی خوبی میتونید بگیرید در این حوزه و زمینه. در مورد ایردراپ ها هم همینطور که فعلا حالا چیزی نداره و در موردش میتونید کلیک بکنید و مطالعه بکنید که در قبال چه کاری بهتون ایردراپ میدن. در مورد با باتش هم ببینید سایت کوین مارکت کپ این امکان رو داره که وصل بشه به تلگرام و بهتون دیتا بده. سعی میکنم اگر تونستم یه چندین ماه بعد هم اتصال تریدینگ ویو به تلگرام بهتون آموزش بدم، هم اتصال کوین مارکت کپ به تلگرام. به درد کسایی که استفاده شخصی دارن نمیخوره، بیشتر به درد کسایی که حالا چه میدونم سایتی دارن به درد میخوره. کریپتو ای پی آر رو داریم و سایت وبلاگز رو داریم که اینا خب هر قسمتش میتونه برای شما جذاب باشه. قسمت نیوز رو داریم، آکادمیک رو داریم و ریسرچ ها رو داریم و ویدیوهای یوتیوبی که در مورد با این سایت هستش. سایت کوین مارکت کپ سایت خیلی قوی هستش و اطلاعات خیلی خوبی میتونید ازش بگیرید و میتونید خیلی دیتا ازش دریافت بکنید و به نظر من سایت های مشابه میتونید بذارید کنار و بهترین سایتی که میتونید باش کار بکنید همین سایت کوین مارکت کپه. امیدوارم که از دیدن این قسمت هم استفاده لازم رو برده باشید. پرسید و پربرکت باشید.